سلام. برنامه پلیتیک در این شهر یعنی نیویورک ضبط میشه هر هفته، اما تصمیم گرفته که این هفته از این شهر که بابل مدرنه بزنه بیرون. پلیتیک قراره که سفر کنه و داستان این سفر رو براتون تعریف کنه. این سفر هم مثل همه سفرهای دیگه از یه شب بارونی شروع میشه. مثل همه سفرهای دیگه از توی یه خونه شروع میشه. مثل همه سفرهای دیگه باید چمدونتو ببندی اولش، وسایلتو بریزی توش، مجلاتو برداری و غبار رو از روی آینه بزنی کنار تا خودتو قبل از سفر بهتر ببینی. اما کجا میخوایم بریم این هفته و چجوری؟ از نیویورک میریم شهری به نام کورچیبا که ایران اینجا بازی داره. بعد ساعت 6 بعد از 6 صبح. الان ساعت چند؟ What time is it? It's 3:10. 3:10 صبح است و ما از اینجا حرکت میکنیم، میریم ساعت 6 صبح. و 6 صبح ما سوار هواپیما میشیم. American Airline 8:55 میرسیم میامی. 10:25 از میامی حرکت میکنیم و میرسیم به کورچیبا شهریه در برزیل و همون جایی که تیم ملی ایران قراره که اولین بازی خودشو با نیجریه در جام جهانی انجام بده. وسایل تقریبا آماده، دغدغه انتخاب کتاب نخوانده نیمه کاره، لذت بستن چمدان و فراموش کردن خمیر دندان طبق معمول. شاید آخرین نگاه به خانه‌ای که دوست داری و تق خاموشی مطلق. بارون میاد. این سفرم باز مثل همه سفرهای دیگه که قرار خاطر انگیز باشه از یک شب بارونی شروع میشه. من از شما چه پنهون آقا؟ عاشق سفرم، عاشق این چمدونم. یعنی اگه یه مدت سفر نکنم و تغییر محیط ندم احساس پوسیدگی و پوچی و اینا میکنم. احساس موقتی بودن سفر و از خانه دور بودن و تعلق نداشتن حسی دوست داشتنی که از اول مهاجرت به فرنگ در من شعف ایجاد میکنه و به هم روح زندگی میبخشه، هرچند اگه شروعش 3 صبح باشه و خسته باشی. خوابم میاد، خستم. تو پیاده رو داریم چکین میکنیم. هیچ وقت نفهمیدم معادل فارسی چکین چی میشه. چمدونم هم طبق معمول الکی سنگین کردم و کیفم سنگینه. ولی خوبی سفر کاری میدونید چیه؟ خوبی سفر کاری اینه که چون دوربین و کامپیوتر و سیم و سراحی و اینا داری، دلت میاد کمک بگیری و همیشه یکی هست که بهت کمک کنه. ساعت چنده؟ What time is it? ساعت 4:38. عاشق فرودگاه هم من راستی. بهترین جای دنیاست. ناشناخته ای همیشه در فرودگاه. مهم نیست کی باشی، هر کی باشی مسافری، موقتی هستی، نه رفتی و نه اومدی. یه جای اون وسطی،
قدیما یکی لاف میزد میگفتیم اینا رو برو تو فرودگاه بگو، اونجا مسافرها میان نمیشناسنت، باورت میکنن. حس فرودگاه اینه، میتونی هر کسی باشی. تق تق بوم. این کاریه که همیشه قبل از سفر هواپیمایی انجام میدم. هواپیما رو شخصا با این تق تق بوم بیمه میکنم برای همه، خودم و بقیه ملت. اگه قرار بود ما انسان ها پرواز کنیم، من فکر میکنم ما قطعا بال داشتیم. پرواز برخلاف طبیعت آدمیه، برای همینه که حس عجیبی داری و طبیعی نیست. من از این حرفا با خودم میزنم تو هواپیما تا برسم رو زمین دوباره. تا زمانی که برسم به این تونل، یک کشور جدید، یه جای جدید و بلا فاصله دیدار ایرانیایی که برای دیدن بازی اومدن. شما اومدید بازی رو ببینید دیگه. ست بازی ایرانو بعد برگردیم بقیه‌شو. Opa! Vamos sair na Globo! هیچ حسی بهتر از قدم گذاشتن برای اولین بار به جایی نیست که ناشناخته است و مه‌آلود. اینجاست که دوست داری وایسی و بذاری دوربین خودش بیاد طرفت، باد برگ‌های زرد رو ببره، تو چشماتو ببندی و تصورت رو از این سفر در 2 دقیقه حس کنی. اینجا برزیله. به محض ورود یه چیزی رو شما به وضوح میبینید. فوتبال تو خون این مردم آقا. اینجا همه معنای آفساید رو میدونن و میتونن برای دقیق توضیح بدن که آفساید یعنی چی. چندن؟ همه اصلا میپرسند چندن. هتلمون رو بالاخره پیدا کردیم. بوروکراسی و کاغذبازی برزیلی باعث علافی شد. بعد از علافی رفتیم که استراحت کنیم تا شب که این شهر رو کشف کنیم. جشنواره نور و موسیقی به سلامتی و میمنت آغاز جام جهانی اولین جایی بود که کشف کردیم. به سلامتی ورود تیم‌های ایران و نیجریه ملت داشتن جشن می‌گرفتن. منم که عشق موزیک، هر جا 4 تا نوت رو هم میشینه کلم به همون طرف میچرخه و گاه این چرخش باعث میشه سر از زمین بازی بچه‌ها در بیارم و
همینجوری مثلا برم ادامه بدم تا بعد از 30 ثانیه پیاده روی برسم به جایی که عده‌ای مشغول تماشای بازی ایتالیا و انگلیس هستن. من فوتبال همیشه دوست داشتم. فوتبال همیشه منو سرگرم کرده. خودم بازیم زیاد خوب نیست، ولی تازگی‌ها فهمیدم فوتبال علاوه بر کری خوندن و اینا میتونه آدم‌ها رو به هم نزدیک هم بکنه. نتیجه بازی چند میشه به نظر؟ بازی ایرانو میگی؟ ایران نیجریه. جواب احساساتی بدم یا جواب خودت بده؟ از نظر احساساتی امیدوارم که ایران ببره. علاوه غیر احساساتی چی؟ غیر احساساتی تخصصی مساوی شاید بشه. چند 1-1. گل ایران کی میزنه؟ کوچیمون دیگه. گل اونا رو ساعت که نیمه دوم می‌خوریم نیمه اول. مهم نیست. اون اول اینو میزنن بعد ما پس گفتی 1-1 میشه بازی. آره. الان اینجا دوستات چند نفر اومدین؟ ما یه گروه 6 نفره هستیم. 6 نفر از تمام دنیا. خوش گذشته واقعا. عالی بود. آره. مرسی خیلی ممنون. قربونت برم. خوشحالم. قربونت. یه به ایرانی رد شد. فارغ از هر عقیده‌ای که داشته باشی، فوتبال میتونه شما رو به هم نوعتون نزدیک کنه. داشتم به اینجور چیزای فلسفی در مورد فوتبال فکر می‌کردم که رسیدیم به یه جایی که ازش صدای سامبا میومد. ما هم خودمون رو قاطی کردیم. سامبا با ریشه‌های آفریقایی، موسیقی رقص برزیلی محسوب میشه و اینجا ته این داستان سامبا بود. جای شما خالی، آدمای باحال، خوشحال، بیکینه. دیگه جونم براتون بگه چی نظر ما اینجا جلب کرد. آها، نقاشی های دیواری خیابونی، گرافیتی.
siempre quien amó a La Habana y en nombre de Bartolón cantó con gloria y fama. بالاخره زمان موعود فرا رسید. ما داریم میریم از هتل به سمت بازی. ایران و نیجریه بازی دارن تا فکر کنم 2 ساعت دیگه. بعد خدمت من این مدت 1 هفته گذشته خیلی تیم ایران رو توسط رسانه‌های غربی و رسانه‌های آقایی که کنار من میبینین خوابش برده راهنمای ماست. ایشون فارسی نمیدونه چیه، ما رو داره راهنمایی میکنه به سمت استادیوم، برای همین خوابش برده. همه چیز اینا تغییر شده و اصلا به حساب نیامده و اینا. برای همون خیلی بچه‌ها باید یعنی دارن انگیزه دارن و این بازی رو خیلی جنگنده و خیلی قهرمانانه بازی خواهند کرد و یه کاری میکنن که احساسات ملی ایرانی‌ها جریدار نخواهد شد. من اینجوری فکر میکنم. این لحظه خیلی حال میده و هیچ چیزم بهتر از دیدن دوست و آشنا میان جمعیت ایرانی‌ها. استادیوم خیلی نو بود. فکر می‌کنم این جزو اولین بازیه بود که تو این استادیوم داشت برگزار میشد و خیلی راحت راهمون رو پیدا کردیم. چه گلی حاصل عشق است امید از دل ایمان بدمی. سری آدم باحالم ببین. خانم زیباروی، ایرونیای باحال و بالاخره بازی شروع شد. حقیقی موج مکزیکی که خوراک ملت بود. اونجا هست و دولت کنه سبکوش حتی میتونه باشه یا نه، داور میخواد کارت مورش در زمین. شانس آوردیم اینجا. البته جریمه که بازیکن ما تو دور میکنن. خطرناک حمله نیجریه. یه ضربه از کنار دروازه دور بیرون رفته. قوچان نژاد حیدری توپ میخواد خود قوچان نژاد زاویه کات داره قوچان. من بعضی موقع اینجوری میشم. پاس رو جلو کار خوبه تیمی بچهای ایران. خسرو حیدری سمت راست میخواد رو بفرسته روی دروازه. این کارو انجام میده و حالا انیما از دروازه بیرون میاد، توپ در اختیار میگیره. جرید صاحب توپ پس عقب‌تر منتظری. یه حرکت سمت چپ بازیکن نیجریه اسلامشه بلند داخل. اینجا یه سکته ناقص زدیم. محوطه یه ضربه سر خطرناک و از کنار. این آقا چی میگه؟ چه برای ما فضا هست. بولادی ساسوی دروازه فرصت داره ایران داخل محوطه جریمه. احسان های صفی یه حرکت خوب میاد در از پشت محوطه جریمه. های صفی میکاره تیموریان که میزنه باز کنار دروازه پشت محوطه جریمه ایران. یه پاس برای آدم وینگی این درد داشت. حالا محوطه با دست گرفته
فرصت برای نیجریه. آدمبینگی اضافه میشه. سانتر اف آمبروز. اینم که حقیقی گرفت. ستاره خوش تیپ میدان. سر و توپی که اونجا حقیقی گرفت. و خب جواد نکونام 2 دقیقه تمومه و تمام. تساوی ایران با نیجریه، تیم قدرتمند قاره آفریقا در بله، تساوی ایران با نیجریه، تیم قدرتمند قاره آفریقا. و آقا دروغ چرا؟ ما که خوشحال بودیم که نباختیم. جماعت هم که اونجا بودن ناراحت به نظر نمی‌رسیدن از اینکه مساوی گرفتن از نیجریه. و آدما همش دارن راجع به این صحبت می‌کنن اینجا که چقدر خوبه که نباختیم. حتی اینا. منم مشغول عکس گرفتن و اینستاگرام و توییت و از این حرفا و فیسبوک بازی. و در نهایت تنهایی در استادیوم همچنان داشتم اینترنت رو چک میکردم که ببینم ملت در مورد این بازی چی میگن. وقتی از استادیوم داشتیم میمدیم بیرون داشتم با خودم فکر میکردم که چقدر همه این مردم مؤدبن. کسی چرا فحش نمیده؟ این همه زنم تو این استادیوم بود. هیچ مشکلی هم برای هیچ کسی ایجاد نشد. 1 2 3 جشن باید گرفت. این که نباختی رو جشن گرفت. آدم که نمیبازه باید جشن گرفت. پیش بینیم هم درست بود. برای همه جشن گرفت. مثلا همه چی رو باید جشن گرفت. آدما یکی یکی رفتن پی جشن شادمانی و ما برگشتیم هتل سر کار و یک لقمه نون حلال. سلام، من کامبیز حسینی هستم. اسم این برنامه هست 5 عصر که هر هفته در ساعت 5 عصر به وقت تهران از رادیو فردا پخش میشه. محصولی است از کمپین بین‌المللی حقوق بشر در ایران. همکنون این برنامه در برزیل ضبط میشه. من اینجا نشستم در شهر، اسم شهر چیه؟ کوریچیبا. در شهر کوریچیبا نشستم و ما این برنامه رو از چند تا خیابون اینورتر از جایی که تیم ملی ایران تو هتل الان نشستن یا دارن استراحت میکنن داریم ضبط میکنیم. این شما و این هم 5 عصر این هفته ملت. من تو زندگیم جاهای متفاوت برنامه اجرا کردم. تو زندگی کاریم کار متفاوت کردم. ولی این لحظه همین لحظه یکی از ماندگارترین لحظاتشه که اینجا تو این شهر برنامه‌مو تولید کردم. اسمش چیه؟ نه چرا جدا جدا فرستاده؟ Because I have to go back to work right now. Okay. You're welcome, Vanessa. Bye-bye. Okay? Bye-bye. ولی نمیشد که از این شهر رفت بدون اینکه یک بار در برزیل بازی فوتبال این کشور رو میون برزیلی ها نبینیم. من تا حالا آقا مردمانی این چنین عاشق فوتبال ندیده بودم. انگار یه مراسم مذهبی بود براشون. همه با اعتقاد میدونستن از تیمشون چی میخوان. تیمشون هم به هر دری میزد تا بتونه توقعات این مردم رو که میبینید برآورده کنه. Pra lhe contar
tristeza das noites perdidas, do tempo vivido em silêncio. و اینجا در شهر کورچیبا اما هر در بازی به کلیسایی باز می شد و در هر کلیسایی عده‌ای مشغول دعا برای موفقیت تیم ملی فوتبالشون بود. Tantas vezes na vida, mas se ele insistir, mas se ele voltar, aqui estou sempre a esperar. Se o amor quiser voltar, que terei pra lhe contar a tristeza das noites perdidas. این شهر یه جورایی منو خیلی یاد رشت انداخت. بعضی جاش البته شبیه بندر انزلی بود، گاهی هم رامسر می شد، یه جایش نوشهر بود، تصاویر چالوسی هم داشت. کلن اینجا شمال بود ملت، اینجوری بگم براتون. تجربه جالبی بود برای من که تا حالا جام جهانی نرفته بودم. من کم کم باید برگردم هتل و همین قصه ای رو که از اول دیدید و شنیدید از سر با بچهای پلیتیک بسازیم و تعریف کنیم براتون. قصه ای که از همون شب بارونی توی نیویورک شروع شد و اینجا بالای این پله ها تمام شد. برنامه پلیتیک در این شهر یعنی نیویورک ضبط میشه هر هفته، اما تصمیم گرفته که این هفته از این شهر که بابل مدرنه بزنه بیرون. پلیتیک قراره که سفر کنه و داستان این سفر رو براتون تعریف کنه. این سفر هم مثل همه سفرهای دیگه از یه شب بارونی شروع میشه.